کره جنوبی امروز خیلی کشور پیشرفته‌ایه و ممکن خیلی از ما ندونیم که همین چند دهه پیش این کشور سرانه تولید ناخالصش پایین‌تر بود از یمن و هایتی. دهه 50 میلادی قرن 20 نونی که می‌خوردن با آرد اهدایی آمریکا بود و قاطی کرده بودن با ریشه یه سری گیاهای کوهی که خودشون مثلا میسابیدن قاطی می‌کردن یه چیزی درست کنن بتونن بخورن. چطوری شد یه کشوری از چنان فقری رسید به وضعیت امروزش؟ از نظر اقتصادی، از نظر سطح زندگی، از نظر تکنولوژی، صادرات، اقتصاد، چی شد اصلا جامعه‌ای که پر از تظاهرات و سرکوب و بی‌اعتمادی و اینا بود رسید به جایی که انقدر مردم به حکومت اعتماد داشتن طلاهای خانوادگیشون رو برداشتن بردن اهدا کردن برای نجات کشور. به این داستان کره جنوبی میگن معجزه رودخانه هان. معجزه رودخانه هان واقعا داستانش چی بود؟ اصلا تموم شده؟ ادامه داره؟ تو این ویدیو میخوایم داستان این چند دهه تحول کره جنوبی رو نگاه کنیم، از استعمار و کودتا و تصمیمایی که غرور ملی کره ها رو زخمی کرد و بعد از اینکه این غول‌های سامسونگ و هیوندای و اینا از کجا اومدن. بعد این کشور میبینی از نظر سیاسی الانش میبینی یادمون میره چند دهه پیش رئیس جمهورشو به سبک مایکل کورلئونه کشتن. بریم ببینیم که یک ملتی چطوری از دل جنگ و فقر و فساد و بحران خودش رو کشید بالا و بعد ببینیم آیا این مسیر کره برای ما هم درسی داره یا نداره. این فقط داستان کره نیست، هیچ داستانی داستان فقط همون کشور نیست. این یک راهنمای الهام بخش هم میتونه باشه برای مردم کشورهای دیگه که بتونن ازش ایده بگیرن، مخصوصا ملتایی که هنوز دنبال راه توسعه میگردن. داستان کره جنوبی رو ببینیم. اوایل دهه 60 میلادی کره جنوبی رو کاغذ مرده بود تقریبا. ما ممکن امروز وضع الان کره جنوبی و کره شمالی رو نگاه کنیم به هر موقع خیلی واضح باشه خب کره جنوبی وضعش بهتره. نمودارهای اقتصادی رو ببری عقب اینطوری نیست. اوایلش اینطوری نیست. کره شمالی خیلی کشور روالتری به نظر میرسه زیر سایه حمایت شوروی. البته کشوری هم از کره که نه منابع طبیعی داره، نه زیرساخت داره اون موقع هیچی، نه سواد دارن مردمش به اندازه کافی، نه اصلا بازار داخلی مصرف داره، نه چیزی میسازن که بتونن صادر کنن. یک کشوری تیکه شده، جنگ زده و بسیار وابسته به کمک‌های خارجی. یعنی اگه ما اون سالا بودیم و باید مثلا پیش بینی می‌کردیم که کدوم کشور آسیایی که خیلی سریع رشد میکنه، هیچکی درباره کره احتمالاً صحبت نمی‌کرد. نه اقتصادشون تعریفی داشت، نه سیاست تعریفی داشت و ازش قدرت دست نظامی‌ها بود. یه انتخابات داشتن، از انتخابات نمایشی، نه اینکه واقعا انتخاباتی باشه. از اواخر دهه 40 تا اوایل دهه 80 میلادی، بعد 40 سال تقریبا، هیچ رئیس جمهوری با رأی مردم سر کار نیامد. با اینکه جمهوری بود، در عمل اسمش جمهوری بود، انتخابات داشت و اینا. ولی همین کره‌ای که 40 سال میگم وضع سیاسیش این بود، وسط این 40 سال از اواسط دهه 60 میلادی افتاد توی مسیری که بعداً بهش گفتن معجزه رودخانه هان. مسیر ساده‌ای نبود، نه یه خطی بود، نه بی‌درد بود، نه کم هزینه بود، اما از دل اون بی‌ثباتی و جنگ و فساد و اینا یه مسیری پیدا شد. و همین که توسعه اقتصادی کره وقتی شروع شد که وضع سیاستش هنوز تعریفی نداشت، این به این خیلی بحث درست میکنه، خیلی جاها بحث درست میکنه، چون این یکی از اون جاهایی که آدما نظرهای متفاوت دارن. آدمایی که طرفدار توسعه هستن، توسعه میخوان، بعضیاشون میگن مسیرش حتما از دموکراسی میگذره، بعضیا میگن نه، میشه اول اقتصاد رو ساخت بعدن دموکراسی میاد، به عنوان یک خواستی به وجود میاد و نهاداش درست میشه و میاد و اینا. هر دو تا طرف هم دلایل قوی دارن و شواهد و مثالهای محکم دارن که نشون بدن که ببین اینجا اینطوری بود، اینطوری کار کرد. کره جنوبی یکی از مثالاست برای یه جایی که اوضاع سیاسیش هنوز تعریفی نداشت وقتی اقتصادش شروع کرد خوب شدن. ولی وقتی اقتصادش خوب شد، از یه زمانی به بعد توسعه سیاسی هم به دنبالش آمد. از مثالایی که اونجور آدما بیشتر استفاده میکنن. ولی میخوایم بریم از دل 5 پرده از تاریخ معاصر کره جنوبی ببینیم که چی میتونیم درباره این داستانشون بفهمیم. و پرده اولشون هم همینجا شروع میشه، جایی که کره جنوبی اصلاحات ارضی میکنه. اصلاحات ارضی اولین قطعه دومینو رو
میندازه برای کره جنوبی، برای معجزه رودخان. معمولا وقتی میخوان داستان توسعه کره رو بگن از پارک شروع میکنن. آدمی که در جمهوری سوم کره در قدرت بود، این تاریخ سیاسی مدرن کره جنوبی رو میگن معمولا 6 تا جمهوریه تو این 70 سال گذشته. الان در جمهوری ششم هستیم که دیگه دموکراتیکه اینا. ولی جمهوری اولش مثلا بخواید نگاه کنید، جمهوری اولش میشه سال 48 تا 61، همون اول بعد از استقلال کره است از ژاپن، چون کره مستعمره ژاپن بود دیگه. کره تا جنگ جهانی دوم مستعمره ژاپن. بعد جنگ کره شد و جمهوری کره درست شد، اینی که ما بهش میگیم کره جنوبی، از اون رژیمای دیکتاتوری نظامی متحد آمریکا، متحد غرب. از اینا در جنگ سرد زیاد بودن اطراف دنیا، یکیشون هم کره جنوبی بود. رئیس جمهورشون آقای بود به نام سینگ ماندری، تحصیل کرده پرینستون و هاروارد و اینا بود، یک دیکتاتور نظامی ملیگرای ضد کمونیست 100% اوکی با یو اس. تو اون دوره کره رو نگاه بکنی یه چیزایشون هم به ایران شبیه. این اولین رئیس جمهورشون هم 7 سال بعد از شاه شدن محمد رضا شاه به قدرت میرسه و یه کار مهمی هم که میکنه اصلاحات ارضی. یه خورده البته زودتر از ایران شروع میکنه، ولی اونجا هم با حمایت و تشویق آمریکا. اصلاحات ارضی کره آخرش چی میشه؟ مثل همه اصلاحات ارضی طبقه بندی اجتماعی رو عوض میکنه، یک طبقه جدیدی از مالکان زمین درست میکنه و یک موج مهاجرتی از روستا به سمت شهر. مثل همه جای دیگه اصلاحات ارضی اینا چیزایی که میشه ازش انتظار داشت. در کره هم این اتفاق میفته. این جمعیتی که از روستا به شهر آمدن نیروی کار نسبتاً ارزون قیمتی بودن که وارد شهرها شدن. انگار یک نیروی کاری در جامعه آزاد شد و اینو دولت براش برنامه داشت. گفتن که ما این نیروی کار رو ببریم باهاش چیزایی بسازیم که ما رو از واردات بی نیاز کنه، بتونیم رو پای خودمون وایسیم. سیاست جایگزینی واردات. دولت شروع میکنه برنامه‌ریزی کردن. ما چی میخوایم؟ اینو میخوایم، بیایم زمین بدیم، وام بدیم، کمک کنیم واحدهای صنعتی راه بیفتن، تولید کنن، بعد تولیدشون بشه این مصرف جامعه رو مثلا تامین کنه. اینا امتیازی که دولت داره میده دیگه. این امتیازا رو به کی میده؟ سیستمش گفتیم چیه؟ سیستم سیاسی بسته غیر دموکراتیکیه که خب وقتی اینطوری داره امتیاز پخش میکنه فاسدم میشه. توی این سیستم در کره جنوبی امتیازا میرسه به آدمایی که نزدیک قدرتن یا آدمایی که دم آدمایی که نزدیک قدرتن رو میتونن خوب ببینن. این فسادی که اون موقع شروع میشه و در کنارش یا در زمینه این فسادی که درست میشه پدیده‌ای در کره شروع میشه، شرکت‌های بزرگ قولی، هلدینگ‌های بین‌المللی به نام چایبل یا چایبل. جبل. حالا من تلفظش رو سعی کردم پیدا کنم دیگه. من خیلی احتمالاً غلط در طول ویدیو میگم چایبل. احتمالاً غلطه ولی دیگه ببخشید. تمرینم کردم ولی راحت نیست برام. هلدینگ‌های بین‌المللی بزرگ، یعنی نمونهش همین سامسونگ و هیوندای و اینایی که ما میشناسیم. اقتصاد رانتی کره جنوبی قدم‌های اولش اینطوری برداشته میشه. با این غولای اقتصادی که توی اون دهه برای اولین بار شکل میگیره. در یه رقابتی که سالم نیست، آزاد نیست در ارتباط با دولت، فاز اینه که کشور باید بره جلو، اول باید به پولدار بشن. نظام سیاسی دیکتاتوری، نظام اقتصادی وابسته است، رانتی، فاسد، شکاف طبقاتی هم بالا، به گیر و بند سیاسیشون هم زیاد و آخرش توی انتخاباتی دیگه در کارهای خودش زیاده روی میکنه این آقا و اعتراضات میشه و اینا دیگه قدرت رو از دست میده. جمهوری اول کره اینجا تمام میشه. هنوز وارد داستان توسعه نشدیم چون جمهوری اول خیلی اتفاق خوبی توش نیفتاد. بعد یه دوره خیلی کوتاه زیر یه ساله‌ای جمهوری دوم کره است، سیستم پارلمانی میشه و اینا، ولی تجربه خیلی کوتاهیه تا بعد از این آدم مهم وارد صحنه میشه. از معروف‌ترین سیاستمدارهای کره ژنرال پارک کودتاگر پارک چونگ هی با کودتای نظامی آمد سر کار. شروع جمهوری سوم کره. این پرده دوم در داستان توسعه کره. مثل خیلی از کودتاگرها اینم که اومد گفتش که ما فقط یک ثباتی چیزی برقرار میکنیم میریم کنار، ما نیومدیم بمونیم، ولی بعد نظرش عوض شد، موند، خیلی هم پرقدرت و اثرگذار موند. 2 سال اولش حکومت نظامی بود و اینا، بعد تحت فشار داخلی و بین‌المللی اینا مسیر خود تغییر داد، در واقع ظاهر ماجرا رو تغییر داد، یونیفرم نظامی رو در آورد و کت شلوار پوشید و گفت من دیگه رئیس جمهورم و اول توسعه اقتصادی بعد
توزیع ثروت. یعنی چی؟ یعنی اول پول در بیاریم، بعد پولی که در آوردیم ببینیم که چطوری باید توزیعش بکنیم. مهمترش اینه که فعلا بریم پول در بیاریم. بخوره شبیه حرفی هم هست که دنگ شیاوپینگ هم 20 سال بعدش در چین زد که اول باید بعضیا ثروتمند بشن که بعد بقیه بتونن دنبال اونا وضعشون بهتر بشه. با یه سیس ضد فساد و اینا هم اومده بود. اول همین چای بولا رو بگیرن و وای رشوه دادین و فساد کردین و اینا. منظورش هم در واقع نیست که وای نباید به قدرتمندا سهام بدین. منظورش اینه که به اونا نباید میدادین، به من باید میدادین. منظور معمولا وقتی اینطوری با شعار مبارزه با فساد میان اینطوریه. پارک که الان از معروف ترین چهره‌های تاریخ کره است و هنوزم اسمش برای یه سری از کره‌ها مناقشه برانگیزه، چون دیکتاتور نظامی بود، جنایت و کشتار کم نکرد در مدتی که در صندلی قدرت نشسته بود. ولی از اونور سیاست‌های اقتصادی هم داشت که بعد از گذشت سالها مردم کره، بعضی از مردم کره حاضرن که چشمشون رو به اون جنایت‌ها ببندن اگه بخوایم دیگه حالا خیلی چیز صحبت کنیم، و اینو به عنوان رهبر جنایتکار نشناسن، به عنوان رهبر توسعه دهنده بشناسن. چند سال پیش دخترش یا نوه‌ش فکر کنم اومد سر کار، با تکیه بر میراث همینش اومد سر کار، رأی هم گرفت، رئیس جمهور هم شد، هرچند مثل اینکه خاطرات پدر بزرگی زنده شد، یه حرکتای اختلاسی کرد و رفت قدرت رو از دست داد. ایشون چی کار کرد؟ ایشون خب اون اصلاحات ارضی و تغییرات طبقات اجتماعی اینا رو ادامه داد. بعد ارتشی هم بود، ارتش رو گذاشت پایه نظام حکمرانی، یعنی نیروی نظامی مدافع امنیت ملی نگهبان ثبات رژیم هم باشه و همون نیرویی هم باشه که قرار جامعه رو مدرن کنه. نخبگان نظامی تحصیل کرده ترین و از نظر اداری با تجربه ترین گروه نخبگان سیاسی سیستم سیاسی پارک بودن، مخصوصا دهه اول که اومده بود دور و برش همه نظامی‌ها بودن. بعد حالا به خصوص در دهه دوم و به بعد و اینا یک شبکه امنیتی چند لایه‌ای درست شد دورش. قانون اساسی رو عوض کرد، رفت سمت یک نظام اقتدارگرای تمام عیار. اول مردم هم خیلی مخالفتی نداشتن به خاطر اینکه بی دلیل نبود. موقعیت ژئوپلیتیک کره وضعیتی بود در دنیای جنگ سرد که واقعا سایه سنگین دشمن واقعا بالا سرشونه. از نظر امنیتی آسیب پذیر بودن و در همچین شرایطی ارتش قوی که در دست قدرت متمرکز باشه، مردم هم به نظرشون میرسید که این ضررش شاید از دشمن خارجی کمتر باشه. در اقتصاد هم خیلی دنبال اقتصاد بازار اینا نبود، دنبال توسعه بود و فکرش این بود که یک رهبر مصمم قوی میتونه که کره رو صنعتی کنه. نظام سیاسی یعنی اقتدارگرای توسعه خواه که بازم اینجاش بی‌شباهت به دوره‌ای از حکومت شاه نیست. میگفت سریع باید زیرساخت‌های صنعتی رو بسازیم، حتی اگر لازمه آزادی‌ها رو به خاطرش یک مدتی محدود کنیم. این ممکنه لازم باشه ولی بکنیم، اون اولویت داره. و ابزارهاش رو هم داشت و ساختارش رو هم چید. ابزاراش از جمله همون چایبول‌هایی بودن که گفتم از قبل بودن، الان میتونست ازشون بیشتر استفاده بکنه. نهادهاش هم لازم داشت نهادی درست کرد، یک شورایی درست کرد بالای قوه مقننه و قضاییه و مجری و همه اینا کار میکرد. هیئت برنامه‌ریزی اقتصادی Economic Planning Board که اینا کارشون این بود که برنامه‌ریزی اقتصادی کنن و بودجه بندی کنن و مجوز سرمایه خارجی بذارن و آمار همه چی دست اینا بود اینا. و این سازمان هم زیر نظر خودش بود. سازمان برنامه‌اش بود، زیر نظر خودش هم کار میکرد. برنامه 5 ساله درست میکرد، تدوین میکرد و خودش هم اجرا میکرد. دولت شدید در اقتصاد دخالت میکرد، بانک‌ها دولتی هستند، دولت تعیین میکنه که چه شرکتی تو چه صنعتی بره، سیاست‌های صنعتی صادراتی رو دولت میده. این غولای مثل سامسونگ و هیوندای و اینا با حمایت دولتی بزرگ میشن. اینم باز خیلی شبیه نقشه‌ای که سازمان برنامه داره در برنامه‌های توسعه ایران در دهه 40. برنامه‌های اینا ولی چیه؟ اولی برنامه‌شون ادامه همون مسیر قبلی، خودکفایی، یعنی چیزایی بسازیم که از واردات بی‌نیازمون کنه. اقتصاد خودکفا، سیاست جایگزینی واردات. هر چی وارد میشه رو ببینیم یا برای چی باید وارد بشه، اینو خودمون بسازیم. از لباس شروع کردن و اینا، بعد رفتن سراغ چیزایی. بعد دیدن این مدل جواب نمیده براش. روی نمودارشون هم ببینیم یه افتی دارن سال 62 اینا. اینجا برنامه رو عوض کردن. برنامه عوض کردن یعنی چی؟ یعنی اون سیاست جایگزینی واردات رو گذاشتن کنار. این نقطه عطفی بود در توسعه کره. برای همین اینجا پرده دوم رو میبندیم، وارد پرده سوم میشیم که تغییر استراتژی داد. کره استراتژی توسعهش رو عوض کرد. از این که صنعتی بشیم، چیزای خودمون رو درست کنیم، به این سمت که صنعتی بشیم ولی درست کنیم برای دنیا. صنعتی بشیم درست کنیم برای دنیا، که این 2 تا چیز میخواد. تو هم باید صنعتتو بسازی، هم باید
برای دنیا رو درست کنی، باید پلاتو با دنیا برقرار کنی، روابط درست کنی که بتونی بفروشی به دنیا. این کار دیگه، این که هر کشوری که نمیتونه بفروشه به دنیا، فقط درست کردن کافی نیست دیگه. این برونگرا کردن استراتژی توسعه، این یه حرکت جدیدی بود. این پرده سوم یه خورده دربارش صحبت کنیم، تغییر استراتژی رو، چون اصلا این جالبه به خاطر اینکه تغییر استراتژی خودش یه چیز جالبه. به این فکر کنین کشوری که می‌خواسته صنعتی بشه از این راه، از یه جایی تصمیم میگیره که صنعتی بشه از یه راه دیگه. و این تغییر فقط یه تغییری نیست که مثلا بعضیا حسش کنن، این رو همه یه شکل این که این مملکت و اقتصادش و سیاست داخلی و خارجیش داره میچرخه اثر میگذاره. اینو چطوری مدیریت کردن؟ چی شد که عوض کردن؟ چطوری عوض کردن؟ چون کار راحتی نیست، ولی این از اون جاهایی که اتفاقا حکومتی که سیستم سیاسیش بسته است راحت‌تر میتونه مدیریتش بکنه، راحت‌تر تونست مدیریتش بکنه. وقتی همه چی دولت داره کنترل میکنه، خب دهن هم بسته است دیگه، کسی نمیتونه صحبت کنه، خودش برنامه میریزه، خودش هم اجرا میکنه. اگر زرنگ باشه، حالا که داره هزینه‌های این سیستم سیاسی بسته رو به هر حال به یک شکلی میده، باید از منافعش هم استفاده کنه و منفعتش اینه که کسی مزاحمش نمیتونه بشه، نمیشه. یعنی اگر که دید اشتباهی شده، خودش باید زرنگ باشه و ایرادش رو بپذیره و مسیرش رو اصلاح کنه. اصلا باید انقدر زرنگ باشه که دنبال ایرادش باشه، که ایرادش رو سریع پیدا کنه و اشتباهش رو بفهمه، و بعد انقدر شجاع باشه که بتونه مسیرش رو اصلاح بکنه. و اینا تونستن این کارو بکنن. وقتی که برنامه اول اجرا کردن و اینا جواب نداد. حالا آمریکا هم بهشون گفته بود، فشار داشت می آورد که عوض بکنن اینا، ولی خودشون هم دیدن جواب نداد. یه گرفتارش مواد اولیه بود که کره نداشت. کره از نظر منابع جاش، کشور فقیریه واقعا، تو رتبه بندی ببینید منابعی نداره. و بعد مسئله دیگرش این بود که اصلا بازار مصرف خودش کوچیک بود، خیلی بازار بزرگی نداشت که بخواد کار بکنه. حالا حتما دلایل خیلی دیگه و مهمتر هم بوده شاید، و خلاصه یا به این دلایل یا به دلایل دیگه اون برنامه توسعه اول شکست خورد. بعد گفتن حالا ما که منابع نداریم، بازار داخلی هم نداریم، چی داریم؟ نیروی کار ارزون داریم، نیروی کاری که با اون اصلاحات ارزی آزاد شده. بریم سمت این که چیزایی بسازیم که بتونیم اینا رو بزرگ زیاد بریم بفروشیم. استراتژی توسعه‌مون رو بکنیم حالا صادرات محور، تمرکز کنیم چیزایی بسازیم که تقاضای جهانی براش وجود داشته باشه، بشیم کارخونه دنیا. این استراتژی بود که آمریکا که حامی مالی کره بود اون موقع مخالف بود اولش باهاش، شاید چون نگران بودن مثلا صنایع آمریکایی لطمه ببینن یا هرچی، ولی پارک تصمیم گرفته بود که این کارو بکنه. این خیلی چرخش بزرگیه دیگه. دولتی که تا حالا مشوقاشو اینطوری تنظیم میکرد که برای جنسای وارداتی جایگزین داخلی درست کنه، اونطوری امتیاز و رانت پخش میکرد. چیکار میکرد؟ واردات یه چیزی رو ممنوع میکرد، تعرفه میذاشت، محدود میکرد. و این کارا برای چی میکرد؟ برای اینکه اون محصول داخلیش رقیب نداشته باشه. و در واقع خیلی وقتا اونی که میخواست اون تولید کم کیفیت خودشو بیاره توی بازار، میرفت دم سیاستمدار رو میدید، یه سهم خوبی از بازار رو اینطوری میگرفت و این اصلا میشد کار حکومت. کار حکومت همین تقسیم کردن این رانتا و بدبستون امتیازا با این و اون و اینا بود، دست بردن توی بازار، حذف رقیب‌ها برای برنده کردن یکی دیگه. بعد این دولت از دولت مداخله‌گر میخواست بره به سمت یه دولتی که کلاً کارش یه چیز دیگه است، کارش تسهیل کردنه. هدفش این نیست که واردات رو ببنده، باید هدفش این باشه که صادرات رو زیاد بکنه. اصلا کارش این نیست که واردات جایگزین کنه، کارش اینه که صادرات زیاد بکنه. همه کار این دولت عوض میشه. واقعا این یه تغییر جزئی در مثلا بعضی از سیاست‌ها نیست، اصلا این دولت باید نقش خودش رو عوض کنه. و خیلی جالبه که همون آدم در صدر قدرته که این تغییر رو انجام میدن، یعنی آدم عوض نمیشه. همچنان میتونه این دولت رانت توزیع بکنه که میکنه، منتها ذهنش باید عوض بشه. این دولت به جای اینکه بره رقبا رو یکی یکی بزنه کنار که پسرخالش بتونه جنسشو بفروشه، باید بره آب و برق و انرژی و راه آهن و اینا درست کنه، شرایط سرمایه‌گذاری خارجی رو فراهم بکنه، بعد بره چونه بزنه بازارهای بیشتر بر محصولات کره باز کنه، راه صادرات رو باز کنه به جاهایی که تا دیروز نمیشه صادر کرد. این میشه کارش. این سیستم فساد هست توش، ولی امکان فساد توش خیلی کمتره، چون اصلا کار این دولت توزیع کردن امتیاز و رانت و اینا نیست، اصلا یه کار دیگه است. بعدش هم شاگرد اولش رو دولت انتخاب نمیکنه، واقعا اصلا برندش پشت درای بسته اتاق مدیرای دولتی تعیین نمیشه. موفقیت شرکت‌ها بیشتر به بازار بستگی داره تا رابطه صاحب شرکت با دولت.
دولت هم سرش به کارهای دیگه گرمه. البته این تغییر هزینه داره. باز نگاه کنی رو نمودار رشد اقتصادیشون یه افتی می‌بینیم. این همون موقعی که این انتقال استراتژی رو دارن انجام میدن، تغییر استراتژی رو دارن انجام میدن. ولی خب اثراتش طولانی‌تره دیگه. همون موقع در همون تغییر استراتژی قانون میذارن ترویج صنایع الکترونیک که بعدن سامسونگ و LG و اینا از اونجا در میان، یا توی صنایع سنگین و شیمیایی، فولادسازی و کشتیسازی و پتروشیمی تصمیم میگیرن وارد بشن و خیلی خیلی غول‌های بزرگی در میاد از اونجا در کره. و اینا کی داره اتفاق میفته؟ کم و بیش همون دهه 40 ایران. و هر دو کشور از جای مشابهی شروع میکنن. جامعهشون اقتصاد کشاورزی، منابع محدود دارن و دولت‌های متمرکز دارن. و البته با تفاوت بزرگ این که ایران نفت خام داره که بفروشه و کره نداره. کره وابسته است به کمک‌های مالی آمریکا. منتها هر دو میخوان مسیر توسعه خودشون رو پیدا کنن در فضای سیاسی که بسته است و تحت کنترله. و البته که راهشون از هم کاملا جدا میشه. ایران رفت سمت اقتصادی که پایش نفت بود و مصرف داخلی، کره رفت سمت صادرات. انتهای دهه 60 ایران هنوز نهادهای اقتصادی قدرتمند نداره. کره شرکت‌های بزرگ صنعتی داره، سرمایه‌گذاری روی آموزش کرده، جامعهش برای جهش اقتصادی آماده تره و البته نظام سیاسیش همچنان بسته است. این مقایسه ها رو من دارم خیلی سرسری انجام میدم، اما کارمون توی این ویدیو مقایسه نیست. این یه زوم اوت معمولیه که داریم انجام میدیم. تمرکز روی این ویدیو بیشتر روی کره است، بیشتر وقت و دقتمون هم روی اون داریم میذاریم. و همین جای داستان کره اتفاق مهم میفته که ما خوبه بریم پرده بعدی قصه‌مون و یه چیز خیلی جالبی بگیم درباره رابطه کره با ژاپن. پرده بعدی عادی سازی رابطه با ژاپن. این داستان برای من خیلی مهمه چون پای کشور دیگه میاد وسط. هم از نظر دیپلماتیک جالبه، هم از نظر روانی و هویتی و اینا. دهه 60 کره دارن میسازن و کشور نیاز داره به پول برای بازسازی، برای توسعه. کمک‌های آمریکا کم شده، آمریکا خودش گرفتار ویتنامه و کره هم هنوز اقتصادش رو پای خودش وای نستاده. نفت و اینام که گفتیم نداره مثل ایران. از کجا کمک بگیریم؟ از یکی از غیر منتظره ترین جاهایی که واقعا میشد. رفتن سراغ ژاپن. ژاپنی که خاطره کره ازش خیلی تلخ بود، خیلی هم تازه بود هنوز. ژاپن بد کرده بود با کره در دوره استعمار. ولی پارک الان داشت میرفت سراغ ژاپن. جنرال پارک خودش هم تو سیستم ژاپنی آموزش نظامی و مدیریتی و اینا دیده بود. تو ارتش تحت نظارت ژاپن رشد کرده بود در دوره استعمار. مدل توسعه ژاپنی رو میشناخت و میپسندید. دولت متمرکز، حمایت از شرکت‌های بزرگ، آموزش فنی، دوست داشت همین مسیر رو در کره بره. مصمم شد که به ژاپن نزدیک بشه. آمریکا هم البته تشویق می‌کرد. برای ژاپن هم این مهم بود. ژاپن از زیر سایه جنگ جهانی داشت میومد بیرون، یه چهره جدیدی می‌خواست بسازه. ژاپن غربی، ژاپن خیلی شرقیه ولی در واقع خیلی غربیه دیگه. در علاوه سیاسی در بلوک غرب. ژاپن لیبرال، ژاپن صلح طلب، ژاپن مدرن. و چه قدمی بهتر از این که بره رابطه رو با کره، با مستعمره سابقش عادی بکنه. منتها خب برای مردم کره خیلی سخت بود هضمش. تا بمبای اتمی آمریکا نیامده بود روی هیروشیما و ناکازاکی، کره در استعمار ژاپن بود، ول نمیخواست بکنه. بعدش بود که برنده های جنگ شوروی و آمریکا آمدن و کره رو گرفتن. قربانیان جنایت های ژاپنی ها هنوز خانواده هاشون زنده بودن که توی این فضا پارک نشست پشت میز مذاکره با ژاپن و نهایتاً 600 میلیون دلار سرمایه به اقتصاد کره تزریق شد. اینطور خیلی حیاتی بود برای کشور جنگ زده و هنوز فقیر کره. کلیدی بود، واقعا کلیدی بود. شرکت غول فولادی کره که امروز جزو 10 تا تولید کننده بزرگ فولاد دنیاست، اون موقع سرمایه اولیش بخشی از همین پولی بود که از ژاپن آمد. منتها برای مردم فقط عدد و رقم نبود، درد بود دیگه. میگفتن این دیپلماسی تغییر، نه عذرخواهی کردن ژاپنیا، نه خسارتی، نه هیچ. تظاهرات شد در سئول، در شهرهای دیگه. میگفتن غرور ملی رو فروخته پارک که پول بگیره. ولی میگفت نه، ما فقط دنبال توسعه اقتصادی هستیم و پول لازم داریم و هر طور شده باید این پول رو بگیریم. برای من جالبی و اهمیتش اینه که یه یادآوری میکنه که راه توسعه هموار نیست و وقتی ما بعضی وقتا میگیم هموار نیست، مشکلات دیگه تو ذهنمون میاد. یادمون میره که از تصمیم‌های سخت و دردناک ممکنه بگذره. تصمیمایی که جامعه باید بگیره با درد خیلی زیاد.
اون درد رو، رنج رو باید تحمل بکنه. خیلی برای کره‌ای‌ها سخت بوده حتما غرور ملیشون اینطوری آسیب ببینه. برای یه گروهیشون حداقل خیلی واضحه. و البته میشه قضاوت کرد که بعداً حالا که ما میدونیم با دید پسنگر تاریخی اون چیزی که به دست آوردن ارزش اون درد و هزینه رو داشت یا نداشت. چون در نهایت این تصمیم اثرش رو گذاشت. ژاپن برای 4 دهه یکی از بزرگترین شرکای تجاری کره جنوبی شد. تکنولوژی، سرمایه، زیرساختایی که از اینجا اومد سهم داشت در همون چیزی که امروز بهش میگن معجزه رودخان و اینو اون تصمیم دردناک و سخت بود که ممکنش کرد. از اون چیزهای سخت، از اون پرده‌های جالبی که واقعا تا یه خورده توی داستان نریم متوجه اهمیتش نمیشیم. پرده پنجم هم باز برای من خیلی جالبه، چون اینم راه حل مسئله‌ای رو نشون میده که از اون مسائلی که گاهی فکر می‌کنی راه حل نداره. کره جنوبی امروز خیلی کشور پیشرفته‌ایه، به خاطر اینکه مسئله‌ای که به ذهن آدم میرسه چیه؟ یا یک کشور اگه وضعش بد بود، در گرفتاری و فقر و فساد و اینا بود، حتما واسه یه عده نون داشت دیگه. این واسه همه که بد نبود که. همیشه یه عده‌ای هستن که به نفعشونه. اون شرکت‌های چند ملیتی خانوادگی رانتی که با فساد شروع شده بودن اومده بودن بالا و اینا حتما از اون شرایط بهره می‌بردن دیگه. جلوی درست شدن سیستم اینا باید وای میستادن. چطوری این ملت از این صد رد شد؟ اصلا اینا کی بودن؟ اینا مثلا شباهتشون با اولیگارشی روسیه چیه؟ و اینا چطوریه که اولیگارشی روسیه جلوی مثلا توسعه رو میتونی بگی گرفت؟ چطوریه که اینا مسئلهشون در کره حل شده، اولیگارشی روسیه حل نشده؟ اصلا مسئله از شبیهن به هم دیگه. تکلیف اینا چی شد توی داستان چند دهه کره؟ تکلیف اینها چی شد؟ اینا چایبول‌ها، اینا ستون فقرات رشد اقتصادی کره بودن و البته نماد رانت و تمرکز قدرت و اینا هم بودن. اینا از دهه 60 که کره وارد فاز صنعتی شد شریک اجرایی دولت شدن، دولت پارک شدن. شرکت‌های خانوادگی بودن، همه خانواده‌های با نفوذ، شرکت‌هایی که تو چند رشته کار میکنن و وفادارن به دولت. از اون طرف وام ارزون میگیرن، معافیت مالیاتی میگیرن، امتیازهای انحصاری میگیرن و دولت میگه من سیاست‌گذاری میکنم، شما اجرا کنین. بخوایم صادرات کنیم با این نیروهای کار ارزونی که داریم و با حمایتی که من میکنم، صادرات شما بریم بسازین، صادر کنیم، اینو بسازین. دهه 60 اینا اینطوری گذروندن و بعد ولی دهه 70 ورق برگشت. 2 شوک نفتی هست تو دهه 70. یه دونه 1973 قبل از انقلاب ایرانه، یه دونه بعد از انقلاب زمان جنگه و این مشکل دار کرد کره رو. چرا؟ چون کره نه نفت داشت نه بازار داخلی بزرگی داشت. برای همین هم اون شوک نفتی میتونست خیلی اوضاع رو برای کره بدتر بکنه در واقع. ولی کره جنوبی این بحران رو تبدیل کرد به فرصت و کاری که کرد راستش اگه بهش فکر کنین خیلی عجیبه، چون شوک نفتی بحران برای کشوری که نفت نداره و میتونه نعمت باشه برای کشوری که داره دیگه. حداقل ذهن ساده من اینطوری فکر میکرد که شما یه چیز داری میفروشی، درآمدت از یه جا داره میاد و این یه چیز یهو خیلی گرون میشه، نه یک بار 2 بار در یک دهه. خب شاید احتمالاً شمایی که صاحب این جنس هستی، صاحب این ماده هستی، بعد از 20 سال 30 سال 40 سال 50 سال که نگاه کنی میگی به اینا اون دهه بود که ترکوندن و رشد کردن. اونی که نداره رو میگی احتمالاً مسیر سرپایینی رفتن اینا هم از اونجا شروع شد که نفت نداشتن، اون 2 تا ضربه زد به کمرشون افتادن. ولی داستانی که نگاه میکنی، ایران و کره رو که نگاه میکنی، میبینی معلومه نیست همیشه اینطوری باشه. میشه نفت فراوان داشته باشی و از گرون شدنش در دید دراز مدت ضرر کنی و میشه که نفت نداشته باشی و از گرون شدنش سود هم بکنی، هم سود اقتصادی کنی، هم دانش فنی به دست بیاری. ایران درآمد سرشار جدیدش رو هزینه نظامی کرد و بعدم واردات و نتیجهش رو هم در نیمه دهه 50 و بعد انقلاب و بعد هم جنگ دید. کره ولی یک کار دیگه کرد. کره یاد دیدن که یک کشورهایی در اطراف خلیج فارس اینا جیباشون پر پول شده و میخوان بسازن. مثل ملک فیصلی که داشت عربستان رو با همین پول نفت مدرن میکرد اون موقع، میساخت اون موقع. شرکت‌های کره‌ای از فرصت استفاده کردن، رسوندن خودشون رو به بازار ساخت و ساز در غرب آسیا. هم درآمد خوبی بود، هم خیلی رفتن سر کار، شغل درست شد کلی. بین 75 و 85 که ایران با پیامدهای این افزایش قیمت نفت درگیره، یعنی از تورم و نارضایتی ها و بعد انقلاب و جنگ و همه اینها، کره جنوبی داره در خاورمیانه بیش از 80 میلیارد دلار پول در میاره.
هزاران کارگر کره‌ای دارن واسه شرکت‌های مثل هیوندای توی منطقه کار میکنن. یه قرارداد داره هیوندای نزدیک اندازه نصف بودجه کره است. 10% تخمین میزنن جی ان پی کره رو رشد داده از اواخر دهه 70. اثرش محسوس رو شاخص‌ها این قراردادهای اون موقع معروفه. چرا میگم هیوندای؟ به خاطر اینکه یک مثالی از همین چایبول‌ها، از همین شرکت‌های بزرگ خانوادگی که گفتم رانتی درست شدن، رانتی بزرگ شدن و سیاست‌های دولت رو دنبال می‌کردن، پیاده می‌کردن. اونطوری شروع کردن، در دهه 70 هم اینطوری ادامه دادن. برای همین که میگیم ستون فقرات رشد اقتصادی کره شدن همینها. و اینجاست که ذهن کنجکاو طبیعتاً میره سراغ مقایسه، میگه شبیه اینا جاهای دیگه هم هستن دیگه، شبیه به چیزایی که از اولیگارشی روسیه میشناسیم، شنیدیم حداقل. شرکت‌های بزرگی که در ظاهر خیلی وقتا خصوصی هستند ولی کسی به چشم بخش خصوصی به اینا نگاه نمیکنه، انقدر که با دولت نزدیکن. فرق اینا با این چایبول‌های اون موقع کره چی بود؟ همه بزرگن، همه رانتین، همه پرنفوذن. اینا شباهتاشون هست در ظاهر ولی تکاملشون با هم خیلی فرق می‌کرد. چایبول‌ها شاید به خاطر اینکه صادراتی بودن و همش با دنیا در تعامل و ارتباط بودن، مجبور شدن از یه جای خودشون رو هماهنگ کنن با نظام شفافیت و با رقابت‌های جهانی و اینها. دولت هم هماهنگ مجبور شد کار بکنه، ابزارهای اصلاح و کنترل درست بکنه، مدیرا داراییشون رو ثبت کنن، نمیدونم مالکیت خصوصی رو حواسشون بهش باشه که حفظ بشه. یه جمله معروفی دارن نویسنده‌های کتاب چرا ملت‌ها شکست می‌خورن. اینا میگن که نهادها برای اینکه زنده بمونن باید فلکسیبل باشن، باید منعطف باشن. و چایبول‌ها همینطوری بودن، منعطف بودن و از نهادهای محدود رانتی و اینا کم کم تبدیل شدن به بازیگران اقتصادی نیمه مستقل. و جالبه که میگن علت این که تغییر کرد از ترس همسایه شمالی بود. زیر فشار تهدید نظامی و رقابت ایدئولوژیک با کره شمالی، نهادهای کره جنوبی توسعه گرا شدن. حکومتی که اول انقدر قوی بود میتونست اینا رو بشکنه ولی البته نمیشکست چون نیازشون داشت، نگرشون داشت. یک ترکیبی از سیاست‌های تشویقی و ارعاب و دستکاری و تهدید و انواع و اقسام مشوق‌ها و اینا استفاده میکرد، رابطه‌ش رو با اینا تنظیم میکرد. ولی این رابطه کم کم عوض شد. اونا هم قدرت پیدا کردن و دولت هم اجازه داد کم کم که اینا قدرت بگیرن، انقدری که شروع کنن با دولت چانه زنی کردن. دهه 80 دیگه جلوی بعضی از سیاست‌های دولت مقاومت میکردن. همین چایبولایی که ابزار دولت بودن در رشد دهه 70 در دهه 80 شدن یک بخشی از جامعه که داره با قدرت انگار چونه میزنه، زورآزمایی میکنه. یک کتابی خوندیم به نام راه باریک آزادی، دالان باریک آزادی. یه چیزی که بهش نویسنده های کتاب دالان باریک آزادی میگن راه باریک، دالان باریک. میگن تو این دالان اگر بیفتن کشورها، مسیر توسعه پایداره براشون. دالانی که توش دولت خیلی قوی دارن، یه هیولایی دارن واقعا به عنوان دولت، قدرتش زیاده، ولی از اون ور جامعه هم دارن که زورش میرسه که به دست و پای این هیولا زنجیر بزنه. جامعه هم قویه. اگر یکی از اینا قوی تر از اون که باشه، میندازه از کریدور، از دالان میندازه بیکشه بیرون کشور رو. اما اگر هر دو قوی باشن، توی اون مسیر تعادلشون هم کشور رو میبره جلو. کره وقتی رشد اقتصادی رو شروع کرد، جامعه قوی نداشت، با حکومت نظامی بود و سیستم بسته بود و وارد دالان باریک نشده بود. جامعهش هنوز ضعیف بود. قوی شدن جامعه در دهه 80 اتفاق افتاد. بعد از پارک اتفاق. پارک چی شد که تموم شد دورانش؟ این پرده شیشمه که اونطوری که تعریفش میکنن واقعا انگار پدرخوانده است. قشنگ صحنه مایکل کورلئونه است از یه نظرایی. چیه داستانش؟ جنرال پارک میگم ولکن قدرت نبود، مزه کرده بود بهش، حکومت نظامی هم اعلام کرده بود و یک دیکتاتوری نظامی قانونی شده بود و برنامه کرده بود که بمونه. منتها نشونه‌های خستگی دیگه داشت دیده میشد. رشد اقتصادی کند شده بود، مردم ناراضی بودن، وضع کره بد نبود نسبت به بقیه کشورها ولی به خوبی دهه‌های قبل هم نبود و توی خود دولت هم دیگه سر و صدای مخالفت خورده زیاد شد. سیستم البته خب سرکوب میکرد، سرکوب بلد بود و سرکوب میکرد و توپ و تشرم به بقیه میزد که لابد کارتون رو درست نمیکنین. پارک همش به امنیتی‌ها گیر میداد، میگفت امنیتی رو زیاد کنین. امنیتی‌ها میگفتن بابا سیستم کار نمیکنه دیگه، حالا ما هر چقدر بگیریم ببندیم سیستم کار نمیکنه. اینطوری تنش انقدر زیاد شد، انقدر مخالفت زیاد شد که دیگه رئیس سازمان اطلاعات کره، رئیس سازمان اطلاعات یه دونه KCIA فکر کنم داشتن،
که CIA کره‌ای، اینم مخالف پارک شده بود. بعد پارک هم اینطوری بود که نه شما دارید حتما کمکاری میکنید، من همه راهنمودا رو دادم و کلیات رو گفتم و اینا، بعضی اقتصاد چرا مثلا اونطوری که 10 سال پیش خوب میرفت پیش نمیره دیگه. معروفه میگن یه باری که این جلسه ها داشتن یا این مهمونی چیزی بود، رئیس سازمان امنیت کلتش رو رفته بود قایم کرده بود تو دستشویی. بعد میگن وسط جلسه پارک هی گفت که آره نه بعضی اقتصاد اینطوری کار کم کاری میکنیم فلان. این گفت آقا من این دستشویی برم بیام. رفت دستشویی و برگشت و همونو یه گوله خالی کرد تو پیشونی ژنرال که بابا خستم کردی، هی راهنمود دادم. تمام. رئیس جمهور قدرتمند کره بعد از 18 سال حکومت، رئیس سازمان اطلاعات کشتش. ترور پارک تقریبا همزمان هم است با انقلاب ایران، انقلاب 57 در ایران، تقریبا همزمان با مرگ مائو در چین. یعنی در هر سه کشور یه اتفاقی میفته که میتونه زیر و رو بکنه، میتونه واقعا زیر و رو بکنه. واقعا هم در سالهای بعدش چین رفت با دنگ شیائوپینگ سمت ریلگذاری برای توسعه. ایران هم که رفت در ولایت فقیه و کم کم جنگ با عراق و بسته شدن بیشتر فضای سیاسی و اقتصادی و اینا. کره جنوبی چی؟ در کره مردم فکر کردن آزادی اومده. پارک که رفت فصل تازه‌ای شروع شده، بهار سئول آمده و واقعا هم بهار سئول شد. یعنی کوتاه و گذرا بود، چند ماه بیشتر دوام نیاورد. قدرت دست نظامی‌ها بود، بازم اعتراضات بود شدیدتر از قبل، سرکوب بود شدید و خونین و معروفترینش قیام گوانگجو. تخمین میزنن بیشتر از 2000 نفر کشته داده و موند در حافظه جمعی ملت کره. این اونجایی که جمهوری پنجم کره شروع میشه. دهه 80 میلادی، تقریبا دهه 60 ما، دهه رشد سریع صنعتی همچنان زیر سایه حکومت اقتدارگرا. دهه‌ای که توش کم کم طبقه متوسط کره بزرگ میشه، صداش در میاد، صداش بلند میشه که ما در کنار پیشرفت اقتصادی آزادی سیاسی هم میخوایم. جواب حکومت همونیه که قبلا بود، تنها جوابی که بلد بود سرکوب و کنترل رسانه و زندانی کردن و دانشجو رو بگیر، روشنفکر رو بگیر و روزنامه‌نگار رو بگیر و اردوگاه‌های بازآموزی بفرست و رهبر مخالفان رو به اعدام محکوم بکن. و از اون طرف ولی تمرکز روی توسعه اقتصادی، تمرکز روی ساختن و ساخت. اقتصاد واقعا رشد میکنه. یک تیمی از تکنوکرات‌های تحصیل کرده آمریکا میاره، تورم رو کنترل میکنن، صادرات رو متنوع میکنن، صنایع پیشرفته راه میندازن. کارخونه‌های غول پیکر، دیو، ال جی، هیوندای، سامسونگ، اینا شبانه روز دارن کار میکنن. بزرگترین کشتی سازی دنیا میشه. اصلا صدای چکش و جوش و اینا قطع نمیشه. سئول میگن پر از آسمون خراش میشه. بزرگ راههای چند لاینه، مترو، جاده‌های روستایی آسفالت بشن، برق تا روستاهای دور ببرن، صادرات الکترونیک بهتر کنه، از تلویزیون، رادیو، ماشین لباسشویی، جنس‌های کره‌ای به همه دنیا برسه. شرکتایی که تا دیروزش محصولات ژاپنی مونتاژ میکردن الان طراح بشن، سازنده بشن. سالی بیش از 8% رشد اقتصادی. درآمد سرانه از $1675 در سال برسه به $3000 در سال. اوج نمادین این دیگه آخر دهه 80 که المپیک سئول رو برگزار میکنن که اتفاقا اولین المپیک بعد از انقلاب هم میشه که ایران توش شرکت میکنه. قبلش دوتا رو تحریم کرده جمهوری اسلامی، حالا برای سئول برای اولین بار میخواد بعد از انقلاب از ایران نماینده بره. از ایران آخر دهه 60، ایران بعد از 8 سال جنگ که البته سرانه تولید ناخالص داخلیش بالاتر از کره است هنوز، ولی اون بذری که کره‌ای‌ها از چند دهه پیشش کاشتن جوونه زده و توی نقطه ایستاده که میخواد شروع بکنه به میوه دادن شاید از بعدن. ایران ولی از جیب خورده و مصرف کرده و دیگه اینا آخرین نقطه هایی که میتونسته با اون ذخیره خودش رو برسونه. کره داشت آینده رو میساخت، ایران داشت گذشته رو خرج میکرد. اینطوری میشه گفت در واقع. همون میزبانی المپیک هم داره نشون میده که کره حالا میخواد رو تصویرش سرمایه گذاری کنه که کره پیشرفته رو ببینین که دیگه کره یک کشور فقیر جنگ زده نیست. دولت سرمایه گذاری عظیم کرد و همه جا رو نونوار کنن و حتی آموزش آداب معاشرت و زبان انگلیسی و اینا بدن به مردم و خلاصه یک تبلیغات خیلی خوب برای کشور که البته تناقض داره با سیستم سرکوب سیاسی، با اون اعتراضاتی که زیر پوست شهر هنوز هست. دانشجو، کارگر، نویسنده، طبقه جدید تحصیل کرده، خارج دیده، آزادی خواه اینا فعالن
کتابای ممنوعه دارن و شعر و فیلم و رمان و اینا زیرزمینی هست و اعتصاب کارگر، خشونت پلیس، اعتراضات تمام این مدت ادامه داره. انقدری که یک دانشجویی به دست پلیس کشته میشه و دیگه خیلی یاد بودش تظاهرات بزرگی و صحنه‌های دراماتیک و صورت‌های ماسک زده و اشک‌آور و پرچم و بوق و اعتراض و پایان داستانش خوشه. پایان داستانش اینطوریه که سیستم سیاسی کره هم نهایتاً نرم میشه، آماده میشه، تا جایی که رئیس جمهورش میگه باشه من میرم کنار. دولت تسلیم میشه، اعلامیه 8 ماده‌ای میده و زندانیای سیاسی آزاد بشن، مطبوعات آزاد بشن، انتخابات ریاست جمهوری برگزار بشه، مردم میریزن تو خیابون جشن میگیرن. انگار کره جنوبی راه دموکراسی رو حالا انتخاب کرده. این دیگه واقعا یک نقطه عطف خیلی مهمیه در تاریخ معاصر کره جنوبی. توی پادکست سکه آقای پویا ناظران داشت داستان اینو تعریف میکرد، مقایسهش میکرد با ایران، خیلی حرف جالبی میزد. میگه در کره هم مثل ایران زمان شاه اعتراضات، در کره سیستم سیاسی بسته بود، بعد از یک دوره رشد و رونق مشکلات اقتصادی به وجود آمده بود و خلاصه شلوغ بلوغ شد. هر دو هم حکومت‌های متحد غرب هستن. این با هم اتفاق نمیفته ها، اینا یه فاصله 10 ساله دارن. مال ایران 10 سال زودتر داره اتفاق میفته. در ایران چی میشه؟ در ایران وقتی شرایط اینطوری انقلاب میشه یعنی همه چیز زیر و رو میشه و تا ملت بفهمن که چی کار کردن و از چه مسیری خارج شدن، این خودش چند دهه طول میکشه. چون در اثر اون نارضایتی واقعی که وجود داشت همه سیستم خراب شده بود، همه رو زدن خراب کردن، زیر و رو کردن، انقلاب شد دیگه. ناظران مقایسه که میکرد با کره میگفتش که اون اتفاقی که تو ایران مثلا میشه گفت در 10 روز اتفاق افتاد، در کره ضربتی نشد، در کره 10 ساله اتفاق افتاد. اونجا هم اعتراض شد، اعتراض شدید هم شد، گرفتاری اینا شد، ولی انقلاب نشد. درس انقلاب ایران هم جلوی چشمشون بوده، حتما هم جامعه بوده، هم ای بسا که جلوی آمریکایی‌ها بوده و با توجه به تجربه‌ای که از داستان ایران گرفته بودن نذاشتن که اونجا انقلاب بشه و همه چی به هم بریزه. تغییرات رو انداختن توی یه مسیری که خیلی آرومتر بود، خیلی کندتر بود، خیلی دیرتر نتیجه میتونست بده، ولی ضررش خیلی کمتر بود. به قول ناظران به جای 10 روز 10 سال طول کشید. یعنی چی 10 سال طول کشید؟ 10 سال طول کشید یعنی که جامعه نمیتونه بره جشن بگیره که دیو چو بیرون رود فرشته درآید. نه، اصلا همون آدم قبلی موند سر جاش، گفتن این بمونه تا دورش رو تموم کنه. ولی کم کم قدم قدم در کره نهادسازی شد. در کره ارتش فرو نپاشید، ساختار سیاسی هم از هم نپاشید. سیستم به جای اینکه یک باره بریزه پایین شروع کرد ترک برداشتن، آهسته ولی پیوسته. این 10 سال 87 تا 97 در کره دهه نهادسازی تدریجیه. یه طوری که آخر این 10 سال وقتی انتخابات ریاست جمهوری برگزار میشه، یکی برنده میشه که اصلا قبلا به اتهام سیاسی حکم اعدام داشته. یه همچین آدمی برنده انتخابات میشه. همون موقعی که تو ایران هم انتخابات 76 و خاتمی میاد، با این تفاوت که در ایران انگار پروژه اصلاحات سیاسی میخواد با انتخابات شروع بشه تازه، تو کره وقتی به این انتخابات میرسن 10 ساله که دارن نهادسازی میکنن. دادگاه قانون اساسی تقویت شده، رسانه‌ها آزادتر شدن، احزاب شکل گرفتن. حالا اون تغییر بالای سیستم هم تغییر معنیداریه، تغییر پایداری هم. اینطوریه که کره جنوبی پیشرفت اقتصادیش با یک گذار سیاسی هم همراه میشه و پایدار میشه. اینطوری کره‌ای که پایه‌های توسعه اقتصادیش تا حدود زیادی تثبیت شده بود یکی از 4 ببر آسیا، الان دیگه فشار برای تغییر سیاسی و دموکراسی هم توش به اوج رسیده بود و سیستم سیاسی شروع کرد خودش رو باز کردن و اینو به عنوان نمونه استفاده میکنن که بگم ببین توسعه اقتصادی بدون دموکراسی ممکن هست ولی پایدار نیست. یک نقطه‌ای میشه که مردم میخوان که صداشون شنیده بشه و بیان توی تصمیمات، حقشون رو میخوان. اینجا حالا اگه دولت راضی بشه بهشون بده حقشون رو، کشور میمونه در دالان آزادی. اگر نده میفته بیرون و از اون مسیر توسعه هم ممکنه که بمونه، چون توسعه سیاسی اگر نباشه دستاوردهای توسعه اقتصادی پایه‌های محکم و ماندگار ندارن. حالا البته کره بعد از اونم چالش‌های زیادی داشت ولی این مسیر دموکراتیک تر شدن ادامه پیدا کرد. بریم این پرده آخر رو هم ببینیم که در دهه بعد جامعه کره چه راههایی رو رفت. چون بعد از دموکراتیک شدن چالش‌های مختلف هست. چالش کره اینه که این دستاوردهای اقتصادی رو حالا به
حوزه عدالت اجتماعی و آموزش و سلامت و کیفیت زندگی و اینا ببره. فساد هنوز هست، فاصله طبقاتی هنوز هست و این مسیر پرچالش رو کره همچنان داره میره. امروز البته مثلا شاخصهای آموزش و درآمد سرانه و امید زندگی و نوآوری و اینا نگاه کنیم که کره کشور پیشرفته ای حساب میشه، ولی میگم هم مسیر سختی بوده، هم تو این دهه اصلا دهه آخر سالهای آخر قرن 20 که دیگه بحران بزرگ مالی اتفاق افتاد، واقعا لرزوند کره رو. واقعا سرمایه ها فرار کردن، پولشون سقوط کرد، بانک ها ورشکسته شدن. بحران مالی 1997 بازار سهام نصف شد. این چایبول ها رفتن یکی یکی رو لبه ورشکستگی، کشور رفت در آستانه فروپاشی، یه طوری که دولت کره رفت سراغ صندوق بین‌المللی پول کمک بگیره ازشون. خیلی زور داشت برای مردم، واقعا از اون دوباره تصمیمای تلخ بود که اصلا دوباره خودشون رو نیازمند ببینن. اونطوری تو خاطرات رفسنجانی من میخوندم که اون سالهایی که اون روزایی که اتفاق داره میفته از بانک جهانی درخواست کمک میکنه. اینا هی میخونه میگه این عجیبه بابا، کره که همش میگفتن چقدر موفقه و اینا، پس چی شده اینطوری شده؟ معلوم شک عجیبه، برای همه عجیبه و معلومه برای خود مردم کره هم بسیار وضعیت تلخ و سختیه. دوباره IMF هم گفت بله ما کمک میکنیم ولی شرط داریم، این سیستم اقتصادی دولتی و این چایبول ها و اینا رو باید درستش کنیم. یعنی اون ستون فقرات سیستم توسعه اقتصادیشون حالا باید جراحی میکردن. دولتی که همش از چایبول ها حمایت کرده بود الان دیگه باید قطعش میکرد. بانک ها باید شفاف میشدن، شرکت های خانوادگی باید یاد میگرفتن مسئول باشن، تو سیستم درست کار کنن. این خیلی چالش بود، بعضیا نتونستن. یه قولای صنعتی مثل دیو و اینا نتونستن، سقوط کردن. سامسونگ و هیوندای و اینا هم که موندن خیلی تغییر کردن که بمونن، ناکارآمدی‌ها رو کم کنن و هزینه‌ها رو کم کنن و با سرمایه‌گذارای خارجی شریک بشن و برای اولین بار مفاهیمی مثل پاسخگویی مالی و شفافیت و رقابت واقعی و اینا اومد تو فرهنگ اقتصادی کره. و خیلی چیز جالب اینی که وقتی دارن این جراحی دردناک رو میکنن، اصلاحات اقتصادی سنگین رو میکنن، وقتی که دولت سرمایه اجتماعی قوی داره، یعنی دولتی که دموکراتیک نشده بود، سیستم سیاسی رو باز نکرده بود، معلوم هم نیست که خودش میتونست یا اصلا جرأتش رو میکرد که سراغ این کارها بره. ولی کره اون موقع انگار اعتماد جامعه به دولت توش بالاست. اینو از اینجا میدونیم که این اصلاحات دردناک و اینا فقط تصمیم دولت نبود و مردم هم پشتش واسطادن. یک کمپینی راه افتاد، کمپین جمع‌آوری طلا. میلیون‌ها کره‌ای رفتن طلاهای شخصیشون رو کمک کردن به دولت. بیش از 2 میلیارد دلار طلا جمع شد و خلاصه میگن که در فاصله چند سال کره نه تنها احیا شد، قوی‌تر از قبل برگشت. تکنولوژی، خودرو و الکترونیک، صادرات، اینا همه اوج گرفت. بدهی‌های IMF رو زودتر از موقع تسویه کردن و اینطوری که نگاه کنی باز دوباره بحران مالی لحظه‌ای شد که کره بعدش متحول شد. چایبول‌ها که بخشی از بحران بودن تبدیل شدن بعدش به نیروی بازسازی کشور. باز یه نشونه دیگه ای از این که اینا انعطاف پذیریشون چقدر مهم بوده، چقدر توی فازهای مختلف این که نقششون رو تونستن عوض بکنن، اونایشون که تونستن مهم بوده و همچنان موندن، جزء ستون فقرات این اقتصاد بزرگ موندن. الان کره کشور پیشرفته حساب میشه از نظر تکنولوژی، آموزش، بهداشت، حتی قدرت نرم اصطلاحاً جایگاهش تحسین برانگیزه. و ما همیشه خب داستانای توسعه رو که میبینیم یه گوشه ذهنمون هست که این کجاش شبیه ایرانه، کجاش چه فرقی داره. انقدر هم که تا حالا فهمیدیم اینه که هر ملتی داستان خودش رو مینویسه، سرنوشت هر کشوری از تاریخ و جغرافیای خودش و البته شرایط دنیا در اون لحظه‌ای که داره تصمیماشو میگیره تأثیر میگیره. کره در نیمه دوم قرن 20 پیشرفت کرد با حکومت نظامی اقتدارگرای متحد غرب در دل جنگ سرد. از فقر و جنگ و بی‌ثباتی آمد بالا و توی یک مسیر پرفراز و نشیب 2 قدم جلو 1 قدم به عقب، با سیستمی اول خیلی دولتی، خیلی فاسد، بعد کم کم هم از دولتی بودنش کم شد و هم از فاسد بودنش. داستان معجزه رودخان تکرار پذیر نیست، مال همون مردم، مال همون زمانه هم هست واقعا، ولی الهام بخش حتما هست. کره هم مثل خیلی از نمونه‌های دیگه مسیر پیشرفت از تجارت با دنیا شروع کرد و بعد از چند دهه تلاش و سعی و خطا و نهادسازی و صد البته شانس تاریخی تونست در اقتصاد جهان یک جایی برای خودش پیدا کنه و اون دالان باریکی رو که توش وارد شده بود پهنش کنه
و چند دهه هم توش بمونه. حالا آیا داستان کره تموم شده؟ نه نشده. آیا وقتی رفت توی دالان دیگه همون تو میمونه؟ نه نمیمونه. یه چیزی اگه یاد گرفته باشیم از خوندن تاریخ اینه که یه چیزی دائمی نیست. دیگه الان در 2025 این واضح‌تر هم شده برامون که روندهای چند دهه‌ای که بعضیاشون به نظر میرسید جبر تاریخ هم باشن، اینا هم ممکنه تغییر کنن، برعکس برن. اون چیزی که این وسط مهمه اینه که توی همه این تغییرات مردم کره میتونن خوب زندگی کنن، سطح رفاهشون بالاتر بره، بالا بمونه. ته تهش سوالی که برای ما مهمه اینه دیگه. نظم سیاسی ممکنه بالا پایین بشه. نشانه‌های به هم خوردن نظم سیاسی چند ماه پیش هم در کره معلوم شد. گفتم بیا کره هم مثلا داستان معجزه‌اش تموم شد، افتاد تو سرازیری. نمیدونیم افتاد تو سرازیری نیافتاد، باید دید. اینا رو نمیدونیم. حرف ما این نیست که داستان کره این شد به سر رسید. تا اینجا شو دیدیم، از اینجا به بعدش رو هم باید ببینیم و کنجکاوی کنیم. تاریخ تکرار نمیشه ولی الهام میده. این ویدیو رو اگه دوست داشتید قصه چین بعد از ما رو هم تعریف کردیم، قصه سنگاپور رو هم تعریف کردیم. اینا هم ادامه همین داستانه.